نادرشاه افشار ملقب به ناپلئون شرق و فرزند شمشیر مقتدرترین پادشاه ایران بعد از اسلام بود که به مدت 15 سال اسباب وحشت تمام آسیا بود. او با درو کردن افغانها، اخراج روسها و غلبه بر عثمانیها قدم در تاریخ ایران گذاشت و به مهمترین چهره سیاسی زمانه تبدیل شد. اون تونست تاج و تختی که بیش از 2 قرن در دست پسران صفویه دست به دست میشد رو تصاحب بکنه. نادرشاه در واقع نبوغ نظامی خیلی خاصی داشت، ولی به نظر میرسید در تدبیر امور مملکتی یه مقدار به خصوص سالهای آخر به مشکل برخورد و مملکتی که خودش از تجزیه و فروپاشی نجات داده بود رو به سمت جنگ‌های داخلی و هرج و مرج سوق بده.